کیانا عزیزم، آزمایشاتت کجاست؟ پیش معینن. چرا میپرسین؟ دکتر احتشام که لندن این روزا اینجاست، یکی از بهترین جراحای کشوره و منیر برات یه وقت ملاقات گرفته. ببین انشالله خبر خوبی میشنویم. فایده نداره، هیچ اتفاقی نمیفته. بقیه عمرم قراره. عزیزم ما داریم تلاشمونو میکنیم دوباره سر پا بشی. ببین معین تا کی قراره توی خونه زندانی بشه؟ اون باید بره کار کنه، به شرکت برسه. اینقدر ناامید و بدبین نباش. خدا میدونه که الان باید چی کار کنی.